قرار بگذاریم، دشمنا باید سرکوب کنیم از چند استقامت. او طرف تقار، این طرف جوجان، فاریاب، همین برای طالبا هیچ پن نمیشه. چندین بار اینا در شمال آمدن، در دام افتیدن. این دفعه با امید خدا از شمال برآمدن کار آسان نیست. مثل ملا فاضل چه سرنوشت گرفتار شده بود، ایناش هم به سرنوشت گرفته میشه. همه مردم شما شاهد ادخاد بودین که علیه اینا قیام میکنه. اینا بیگانا اجنبی از شمال برآمده نمیتونه. باز اینا فرما ادعا نکنن که اینجا مارشال دوستم وقت جنرال دوستم میگو که این ما را اینطور کرد، اسیر کشته شد، همه رقم میشه. مارشال اونا تا ولایت شمال رسید. ها؟ اونا تا ولایت شمال. ولایت ما خب ما نبودیم. شما خبر دارید که باید مشکل پیدا شد. ما خارج از کشور بودیم، خود ما می بودیم. تمام عدم پاکستان چه جمع کرده می آدم کار کرده نمیتونست.